تصویر عالیه. خیلی خب، یکم صبر کنیم بچه ها بیان، بعد کامنت رو ببندیم تا بچه ها نظر بدن. یه سلام علیک کنیم با بچه ها. آره عالی میشه. بفرمایید. شریک میکنه، بفرمایید. خیلی خب، اول که من خودم سلام عرض میکنم خدمت همه عزیزان جان. خیلی خوشحالم که امشب شرایط پیش اومد که همه عزیزان حضور داشته باشن و بحثمون یک بحث قطعاً خیلی خوب هست، بحث خیلی مفیدی هست و به نظر من طی حالا این چند سالی که دارم در رابطه با این موضوع تحقیق میکنم، این بحث چیزی هست که معجزه میکنه توی زندگی افراد. یعنی گاهی وقتا ما یک سری چیزها هستش که ممکنه نادیده بگیریمشون و فکر کنیم که تأثیری توی زندگی ما ندارن، اما این بحث خیلی مهمه و سپاسگزارم از شما جناب امیر رضایی عزیز بابت دعوتتون. بی نهایت سپاسگزارم و خوشحال هستم که در کنار شما، همچنین در کنار تک تک عزیزانی که توی لایو حضور دارن هستم. بفرمایید. درود بر شما. سلام میکنم خدمت تمامی عزیزان و خیلی خوشحالم که تونستیم این افتخار رو داشته باشیم که در کنار دوستان باشیم و خانم طارق هم که دعوت من رو پذیرفتن که راجع به یک موضوع خیلی بسیار حیاتی در مسیر رشد فردی هر عزیزی که توی مسیر خودشناسی خودش هستش راجع به اطلاعات و دیتایی دریافت کنه. من چند بار قبلش راجع به این موضوع لایو گذاشتم و دوستان خیلی استقبال کردم و دیدم خیلی براشون جذابه و خیلی هم مهمه. من خودم بعد از این همه سال که دارم توی این مسیر کار میکنم تازه، یعنی حدوداً شاید 1 ماه 2 ماه تازه به این آگاهی رسیدم که این تعادل انرژی درونی بین انرژی زنانه و مردانه درون چقدر میتونه روی رشد فردی هر فرد تاثیرگذار باشه، که حالا قسمت شده که امشب راجع به این موضوع صحبت کنیم و عزیزان هم از این دیتایی که هستش برخوردار بشن. بفرمایید شروع کنیم. خواهش میکنم، مرسی. خب تک تک عزیزانی که حالا دارن حضور پیدا میکنن خیلی خوشحالم که هستن. امیدوارم که بشه که لایو رو سیو کنیم که هم داخل یوتیوب چنل به اشتراک بذاریم و همین که به امید خدا اگر بشه داخل اینستا. ولی خب قطعا یوتیوب شرایطش خیلی متفاوت تره که حالا عزیزان بتونن استفاده کنن، چون مخاطبامون از یوتیوب چنل هم هستن که اینجا در کنارمونن و هستم در خدمتتون. احساس میکنم اگر سوال کنید و من پاسخ بدم و بعد از اینکه حالا ما کامنت رو بستیم، در انتها در حدود 10 دقیقه یه برنامه پرسش و پاسخ برای بچه ها بذاریم و اگر شد که حالا 1-2 تا سوال رو جواب بدیم، اگر نه که اشتاله یه برنامه دیگه میذاریم، یه لایو دیگه که به سوالات عزیزان هر سوالی که توی ذهنشون هست در رابطه با این موضوع، یعنی لایو امشبمون متعادل سازی انرژی زنانه و مردانه هست، در رابطه با همین موضوع صحبت کنیم. خیلی هم عالی. خب پس لطفاً کامنت ها رو ببندیم که یکم بتونه لایو از کیفیت بیشتری برخوردار باشه. اوکی، قطع میشه. خب خیلی هم خوب. عزیزان گرامی، خیلی ابتدایی شروع میکنیم و حالا یه سری پرسش و پاسخ خواهیم داشت و راجع به این صحبت کنیم اولش که هر فرد چرا انرژی زنانه و مردانه درونی داره و خیلی از افراد فکر میکنن که اگر مثلا جسمشون زنه یا مرده، تمامی انرژی که درونشون وجود داره همون زنانه و مردانه است. ولی خب اولش یکم راجع به این که هر فرد درونش انرژی زنانه و مردانه داره صحبت کنیم که برای دوستان جا بیفته، که بعد بریم سراغ ویژگی ها و تعادل و هماهنگی رو هم صحبت کنیم. حتما. خب ببینید، خیلی راحت و عامیانه من میخوام در رابطه با این موضوع صحبت کنم. بحث شب و روز، بحث نور و تاریکی، یین و یانگ، ماه و خورشید، یعنی دقیقاً تمام اینا یک چیزایی هستن که به نوعی تکامل
یکدیگر رو دارن نشون میدن و اگر مثلا شب نباشه ما متوجه روز نمیشیم، اگر تاریکی نباشه ما متوجه روشنایی نمیشیم، متوجه نور نمیشیم. دقیقاً انرژی زنانه و مردانه هم همینه. و خب خیلی از عزیزان ممکن اصلا پیش خودشون فکر کنن که انرژی زنانه و مردانه فقط مختص، مثلا اگر انرژی زنانه میگیم مختص خانم هاست و اگر انرژی مردانه میگیم مختص آقایونه، در صورتی که انرژی زنانه و مردانه هم درون خانم ها وجود داره و هم درون آقایون وجود داره. حالا بحث میاد در مورد این که این بحث تعادل انرژی، اصلا این انرژی چرا خیلی مهمه و چرا اصلا این انرژی سرنوشت سازه. همون جریان نور و تاریکی، شما زمانی که توی تاریکی گم شده باشی تا لحظه‌ای که نور رو نبینی نمیتونی مسیر خودت رو پیدا کنی. انرژی زنانه و مردانه هم همینن، یعنی هر دو یه جورایی مستلزم همدیگه هستن. این باید در مقابل کنار انرژی مردانه باشه انرژی زنانه، یا ما میتونیم بگیم یین و یانگ. یین و یانگ رو اگر دقت کرده باشید، یین میشه انرژی زنانه، یانگ میشه انرژی مردانه. یین همون قسمت هلالی مشکی هست و یانگ همون هلالی سفیده، یعنی نوره. خب اون رنگ روشن رو ما میگیم سفیدی رو. ولی اگر توجه کرده باشید داخل هر کدومشون، داخل مثلا یین یه نقطه سفیده، یک دایره سفیده و داخل یانگ هم یک دایره مشکیه که این خودش داره چی میگه؟ میگه زمانی که تبلور این یکی باشه شما متوجه حضور اون میشی و در مقابل اینم همینطوره. یانگ زمانی خودش رو میتونه متجلی نشون بده که حضور یین درونش دیده بشه. حالا سوال بعدی تو در رابطه با انرژی زنانه و مردانه. عالی بود. خب هر کدومشون چه ویژگی ها و صفاتی دارن که دوستان براشون باز بسه که انرژی زنانه و انرژی مردانه در وجود هر فرد چه ویژگی و صفاتی دارن، هر کدوم چه عملکردی رو در حالا درون و بیرون فرد متجلی میکنن و بازتاب میدن. ببینید انرژی زنانه ما خودمون الان خیلی راحت داریم میگیم از احساس، یعنی همیشه دیدیم حس مادرانه. یک مادر احساسش چجوری؟ یک حس قشنگ، درونش شفقت، درونش عشق، یک نوع شهود خیلی قدرتمند داره، نمیدونم لطافت خاص داره، مادر خلاقیت داره، یک انرژی زنانه خاصی رو که ما درون مادر میبینیم دقیقا همینه. یعنی انرژی زنانه انرژی هستش که شفقت، محبت، عشق، لطافت، خلاقیت، شهود، حس آگاهی، همه اینا مربوط به انرژی زنانه میشه. و به نظر من یک دقیقاً ما داریم میگیم هم درون آقایون هست هم درون خانم ها. و از طرفی انرژی مردانه چیه؟ حالا انرژی مردانه هدف داشتن، اعتماد به نفس داشتن، قدرت داشتن، نمیدونم رقابت طلبی، حرکت داشتن، این انرژی مردانه است. بله، منطق، تمام اینا انرژی مردانه است که زمانی که انرژی زنانه رو داشته باشی اما انرژی مردانه درونت خواب باشه، انرژی زنانه اصلا به درد نمیخوره، یعنی هیچ چیزی از خودش نمیتونه نشون بده. شما زمانی که میخوای عشق بورزی، لحظه‌ای که در مرحله انجام دادنش قرار میگیری و حرکت میکنی رو به جلو، این همون استفاده از انرژی مردانته. حرکت کردن، قدم برداشتن برای چیزی که توی ذهنته و دقیقاً حالا انرژی مردانه. شما به عنوان مثلا یک مرد یا یک زن فرقی نداره، وقتی که میخوای از انرژی مردانت استفاده کنی، مثلا میخوای یک کاری رو انجام بدی، یک هدفی رو داری، تا زمانی که عشق به اون هدف نداشته باشی
این هدف هیچ فایده‌ای برای تو نداره، هیچ نتیجه‌ای برای تو نداره. تا زمانی که خلاقیت نداشته باشی که مربوط به انرژی زنانه میشه، اصلا این انرژی یک جورایی میمونه، خاموش میمونه، بالقوه میمونه. پس به خاطر همینه که میگیم این دوتا هر دو گره خوردن به هم و هر دو نیازمند هم هستن. سوال حالا اگر باز چیزی هست که خودتون بخواید اضافه کنید. درسته، قطعا همینطوره. دقیقا همونجوره که خانم تاروخ میگه. ما توی هر جنس فرقی نمیکنه که مذکر باشه چه مؤنث باشه دیگه. به هر حال توی ما دو تا جنس بیشتر که نداریم، یا مؤنث یا مذکر. وقتی شما خلاقیت بالایی دارین، نمیدونم شهود بالایی دارین، الهامات بالایی دارین، این احساسات درون شما بیشتره. حالا فرق نمیکنه چه مذکر باشین چه مؤنث باشین. ولی عملگرایی ندارین، اهمال کارین. دقیقاً یه چیزی هست که توی جامعه عرفه که میگن خب حالا از شنبه شروع میکنم. دقیقاً از این شنبه شروع کردن برمیگرده به همون انرژی مردانه‌ای که در تعادل نیست. نه که حالا خیلی کم باشه یا اصلا وجود نداشته باشه توی اون جسم، توی اون فرد، در تعادل نیست. هیچ وقت یک انرژی از درون یک فرد از بین نمیره دیگه، این انرژی مؤنث و مذکر، چون در کنار هم باید کار کنن. صرفاً کم هماهنگی و تعادل لازم رو نداره، ضعیفه. و برای همینه که ما این سری از افراد رو داریم خیلی شهودی، احساسی، خیلی خلاقیت بالا، ولی عملگرایی ندارن، اهمال کارن و رشد آنچنانی رو توی چه دنیای معنویشون و چه دنیای مادیشون تجربه نمیکنن. حالا به صورت مقابل یه سری از افراد رو داریم خیلی منطقی، خیلی خشک، خیلی عملگرا، ولی از اون طرف درونشون متلاشیه، ثبات درونی ندارن، نه احساسات درستی دارن، نه معنویات درست حسابی دارن، نه خلاقیت دارن، فقط از جسم فیزیکیشون کار میکشن. حالا میخوایم خانم تاروخ راجع به اینکه چجوری میتونیم این تعادل رو ایجاد کنیم. مثلا یه شخصی انرژی زنانش زیاده یا خیلی افراطیه، چجوری هماهنگش کنه، انرژی مردانش رو هماهنگ کنه. و حالا که طرف مقابل یه فردی انرژی مردانش خیلی زیاده، میخواد تعادلش بده و انرژی زنانش رو با اون انرژی مردانش به حالت تعادل به هماهنگی برسونه. ببینید، خب ما یه چیزی که متاسفانه به مرور زمان توی کل دنیا، ما نمیتونیم بگیم فقط توی کشور خودمون، اتفاقاتی که افتاد، شرایط و موقعیت جامعه به شکلی پیش رفت که خانم‌ها مجبور شدن تو موقعیتی قرار بگیرن که از انرژی‌های مردانه‌شون بخوان استفاده کنن. حالا یا کار میکردن، کنار همسرشون کار میکردن، توی خانواده کار میکردن و از این انرژی مردانه به مرور زمان بیشتر استفاده کردن، اما یادشون رفت اون لطافت و اون انرژی زنانه خودشون رو. و بالعکس جاهایی هم ما دیدیم که آقایونی که مثلا همسرشون یا خانوادهشون یک زن در کنارشون بودن و فعالیتشون رو داشتن و از انرژی مردانه خودشون داشتن استفاده میکردن، خیلی بیشتر از انرژی زنانشون، یعنی سطح مردانه اومد بالا، سطح زنانه افت کرد، مرد برعکس شد در کنارش. سطح انرژی مردانش افت کرد و سطح انرژی زنانه سمیش بالا رفت، که همون بحث حمایت طلبی، مهر طلبی در مردها خیلی جاها ما داریم میبینیم که افزایش پیدا کرده. اما در کنارش خانم‌هایی رو هم ما دیدیم به خاطر موقعیت شغلی، به خاطر موقعیت کاری، یا اینکه توی محیط‌های مختلف کاری قرار گرفتن، با مرد ارتباط کاری داشتن و سعی کردن خودشون رو نسبت به اون موقعیت و شرایطی که توی اجتماع بود وفق بدن و یادشون رفت اون لطافت زنانه خودشون رو. انرژی زنانشون خود به خود فروکش کرد. چه اتفاقاتی برای خانم ها افتاده و چه اتفاقاتی برای آقایون.
یه عده از آقایون که توی موقعیت‌های مختلفی قرار گرفتن، بحث حالا شرایطی مثل شرایط مثلا دفاع از کشورشون بود، شرایط جنگ بود یا خیلی شرایط دیگه، اینا انرژی مردانشون سمی شد که چجوری شدن؟ انسان‌هایی شدن سطح عشق و احساس و عطوفتشون اومد پایین، در مقابل اون حس خشن بودن و ظلم کردن یا هر چیز دیگه چشمشون رو ببندن روی همون انرژی های زنانه، درونشون رفت بالا. چرا؟ چون ناخودآگاه به خاطر آموزش هایی که دیدن گفتن مثلا تو الان توی این موقعیت هستی، به خاطر حالا یا دفاع باشه یا هر چیز دیگه باید از این انرژیت استفاده کنی. به شکل دیگه براشون بازگو شده، اما در حقیقت از نظر روح و روان وقتی که بخوایم به این مسئله نگاه کنیم این اتفاق افتاده. از طرف دیگه آقایونی که حمایت طلب و مهرطلب شدن، آقایونی که الان جدیداً دیدین روی زبون افتاده میگن مثلا بعضی از مردا پرنسس شدن، این دلیلش چیه؟ خیلی از پسرها مثلا دختری در کنارش قرار میگیره یا توی خانوادهشون یه جوری باهاشون رفتار شده. چرا؟ طبق اون دردهایی که مثلا یک پدر توی زندگیش کشیده، حالا میخواد پسرش نکشه، یک سری کارها رو نمیذاره پسرش انجام بده. اینجا میاد جلوی اون فعال بودن انرژی مردانش رو خانواده میگیره. یک جای دیگه پسری وارد رابطه با دختری میشه و اون دختر به خاطر علاقه‌ای که به این پسر داره، به خاطر که بخواد عشق اونو نگه داره، حفظ کنه، میاد یک جاهایی به خاطر مهرطلبی که مربوط به انرژی زنانه سمی خودش هست چه کار میکنه؟ یک سری المانهای مختلف رو به مرد یا به اون پسر میده. یک سری کارها حاضر برای نگه داشتن اون پسر یا مرد انجام بده و باعث میشه که چه اتفاقی بیفته؟ خود به خود سطح انرژی مردانه اون مرد میاد پایین. فعال بودنش، قدرت طلب بودنش، رقابت طلب بودنش. چرا؟ چون زن داره میگه تو منو داری، نگران نباش، من همیشه برای تو هستم، حضور دارم. این بحث رقابت طلبیشو میزنه زمین. بحث قدرت طلب بودنش اجازه نمیده بخواد یک سری کارها رو اون پسر براش انجام بده، اینو میکوبه زمین. اعتماد به نفس، زمانی که یک پسر یا یک مرد میبینه که یک خانم اینجوری داره با قدرت رفتار میکنه، ناخودآگاه ذره ذره سطح اعتماد به نفسش میاد پایین و بعد به قول این آقایون میشن چی؟ میشن همون پرنسسی که ما داریم میگیم. این این ارتباطی که بین این دو نفر داره شکل میگیره، زن یواش یواش زنانگی خودش رو فراموش میکنه، یادش میره. مرد هم به مرور زمان مردانگی خودش رو فراموش میکنه و همینی که به رابطه ها آسیب میزنه. حالا در مقابل بریم سمت انرژی زنانه. خانم هایی که توی رابطه وارد میشن به خاطر یک سری آسیب هایی که از گذشته دیدن، حالا یا آسیب که مربوط به کودک درونشون باشه که اصلا مبحثش خیلی طولانیه، یا خیلی آسیب هایی که از طریق خانواده، از طریق جامعه و القاهای ذهنی منفی که بهشون داده شده دیدن، وقتی که وارد رابطه میشن میخواد اون مرد رو نگه داره برای خودش به خاطر عشقی که به اون مرد داره. یکی از اتفاقات خیلی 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 بدی که میفته که متاسفانه ما خیلی داریم میبینیم و مواجه میشیم توی خانم‌ها، پیگیر بودنه، دنبال کردنه. این که زن مدام نگران میشه الان اون پسری که باهاش توی رابطه هست کجاست، داره چه کار میکنه، نگران میشه. یا این میشه جزء انرژی زنانه سمی، یا نقش یک مادر رو میخواد مدام بازی کنه، اینم میشه جزء انرژی زنانه سمی. یا اینکه لطافت‌های زنانه خودش رو از دست میده، طرف مقابلش رو دوست داره، خودش هم شاغل هست، میخواد طرف مقابلش رو توی رابطش حفظ کنه و بعد یک جاهای خیلی مردانه رفتار میکنه، یادش میره که زن ناز هست و مرد نیاز و اینجا انرژی زنانش سمی میشه. ما یه جاهایی که میایم توی ویدیوهامون مثلا در رابطه با همین مسئله صحبت میکنیم که خانوما
اجازه بدید آقایون دنبالتون کنن. ذات مرد همینه، چون انرژی مرد باید فعال باشه. مرد دلش میخواد حرکت کنه، بره سمت زن. اما الان داره چجوری میشه؟ به خاطر آسیب هایی که توی جامعه خیلی از مهربانوهای عزیز دیدن، دلش میخواد طرفش رو داشته باشه، از سر عشق ها، نه از سر بد بودن ها. دلش میخواد اونو نگهش داره، دلش میخواد با اون باشه، یک رابطه قشنگ رو نگه داره و حفظ کنه. ناخودآگاه میاد یک سد ایجاد میکنه جلوی اون آقا. به چه کار میکنه؟ عزیزم نمیخواد بیای همش دنبال من باشی، ببین من الان هستم، من الان حضور دارم، و جلوی فعال بودن اون مرد رو میگیره. این انرژی مردانه سمی درون مرد ایجاد میشه و ناخودآگاه انرژی زنانه سمی زن به مرور فعالتر میشه و مرد ناخودآگاه از زن فاصله میگیره و خیلی اتفاقات بد دیگه ای که میفته. این اتفاقات منفی و بعد که توی روابط یا توی حالا هر موقعیت، مباحث کاری، شرایط شغلی که حتی برای خانم ها و آقایون پیش میاد، یعنی یک جورایی چه آقایون چه خانم ها به خاطر نامتعادل بودن همین انرژی زنانه و مردانه درونشون به موقعیت های شغلیشون، روابط کاریشون آسیب خورده، چون متعادلش نکردن. و سوال شما فکر کنم همین بود تقریبا، یا حالا من اول قبلش این چیزا رو بازگو کردم؟ نه کاملا درست بود. از روابط شروع شد. درست بود کاملا. در بحث روابطی که خانم طارق توضیح دادن باید تجربهش میکردین مسیر رو که حالا کم به صورت 100% اینو درک کنین، چون واقعا همینطوره. مرد باید پیگیر باشه، از اون طرف دیگه در حال خانمان ناز خودشون هم دارن و این پیگیر بودنه حالا توی مردا به صورت اینکه پیگیر اون حالا پارتنر احساسیشون باشن. البته رابطه درست نه، حالا شما فکر نکنید توی هر رابطه این باید ست کنه، نه. یک انرژی مذکر سالم میدونه که باید به دنبال یک انرژی مؤنث سالم باشه، نه اینکه دنبال هر رابطه ای حالا نمود پیدا کنه. حالا میتونه چه مؤنث باشه چه مذکر باشه. این انرژی مذکر که خیلی پیگیر و این عملگراه دقیقا توی آقایون توی روابط احساسی توی شغلشون کار میکنه که حالا باید بیان اون انرژی زنانه باش به تعادل برسونن. حالا توی خانمان دقیقا همینطوره. این انرژی مذکر توی شغلشون، توی سبک زندگیشون، توی لایف استایلشون، این عملگرا بودن نمود پیدا میکنه. مثلا ما خانمایی رو داریم که اون انرژی مردانه‌شون زیاد کامل نیست، یعنی به دنبال اهدافشون نیستن زیاد. و ما یه سری اشخاص رو داریم که من توی این استا دیدم معمولا ویدیو پر میکنن، یکی باید فقط بیاد ما رو بگیره ببره. من دیگه حوصله درس خوندن ندارم، حوصله کار کردن ندارم، برم فقط بمونم یه جا، یه کاری کنم و یه غذای درست کنم و خونه داری کنم و دیگه به هر حال شوهر تامین کنه. حالا این به صورت ذاتی درست از عصر حجر تا الان بین خانم و آقا توی تشکیل خانواده درست بوده، ولی خب ما هدفمون اینه که حالا به استثنای روابط عاطفی این انرژی زنانه و مردانه هر فرد رو که چه حالا خانم باشه چه آقا باشه متعادل کنیم. حالا ما چجوری بتونیم این انرژی مذکر و مؤنث رو به استثنای حالا اون جنسیتی که داره اون فرد ما به تعادل برسونیم، اگه ضعیفه تقویتش کنیم. باید انجام بدیم. نگاه کنید، اولا که در رابطه با بحث این که اصلا وقتی که این انرژی متعادل میشه چه اتفاقاتی اصلا برای آقایون یا خانم ها میفته. زمانی که چه آقا چه خانم روی متعادل سازی انرژی های زنانه و مردانه درونشون کار کنن، ناخودآگاه اتفاقاتی که میفته خلاقیتشون سطحش میره بالا، چه آقا چه خانم توی مسیر رسیدن به خواسته هاشون با عشق میرن جلو، عزت نفس و اعتماد به نفسشون میره بالا و همه اینا باعث میشه که اون شخص به خواستش برسه. اما حالا چجوری باید اینو فعالش کنیم؟ اول بحث برگشتن به درون خودمونه.
من رویا زمانی که میخوام به درون خودم برگردم و به درون خودم رجوع کنم، یکی از کارهایی که باید حتما انجام بدم اینه که مراقبه و مدیتیشن انجام بدم که متاسفانه خیلی ها مطلع نیستن از معجزه، یعنی میگم معجزه به معنای واقعی دگرگون کننده زندگیه. مراقبه و مدیتیشن زمانی که انجام میدید خیلی کمک میکنه، سطح شهود شما بالا میره. و من گفتم شهود، دسترسی به شهود و آگاهی مربوط به انرژی زنانه هست، چیزی که الان درون خیلی از انسانها به صورت خفته مونده، انگار یک عالم گرد و غبار روی این انرژی شهودی رو گرفته و نمیذاره که فعال شه. این خاکروبیه باید شروع شه. چجوریه؟ با مراقبه و مدیتیشن. سختم نیست. حالا عزیزایی که مثلا خب آره، شما صبح به محض اینکه از خواب بیدار میشید، همون لحظه که بیدار میشید، قبل از اینکه مثلا بعضی عادت دارن دست به گوشیشو میزنن یا حالا مثلا سرگرم میشن، همون لحظه تاق باز شخص میخوابه، چشماشو میبنده، شروع میکنه به نفسهای عمیق کشیدن و ترجیحاً زمان انجام این تنفس یه مکس باید داشته باشه که ما اصلا یک نوع تنفس داریم 4 7 8، 4 ثانیه دم، 7 ثانیه مکس، 8 ثانیه بازدم، که حالا در رابطه با این مسائل عزیزان دل میتونن حالا بعد مثلا پیگیر آموزشاش باشن. اما این مراقبه انجام دادنه باعث میشه که ذره ذره یاد بگیریم که در لحظه حال باشیم و انسانی که در لحظه حال باشه دیگه به گذشته نمیره، درگیر گذشته نمیشه، پرت به نگرانی های آینده نمیشه، ذهنش درگیری نمیشه که قراره در آینده چه اتفاقی بیفته، یاد میگیره که تو لحظه زندگی کنه. خب این چه ربطی به انرژی زنانه و مردانه داره؟ شما زمانی که درگیر اتفاقات گذشته زندگیت باشی، ناخودآگاه سطح عزت نفست، اعتماد به نفست میاد پایین، حالت رو بد میکنه و از طرفی باعث میشه اون حس مهرطلبی درونت قدرتمند شه که میشه انرژی زنانه سمید، اعتماد به نفست میشه انرژی مردانه سمید که میاد پایین سطحش، و همین اتفاقات باعث میشه که ذره ذره این سطح انرژی های زنانه و مردانه افت کنه. یکی دیگه از کارهایی که میتونیم انجام بدیم قدم زدن توی طبیعته. خیلی تأثیر داره. حذف هر چیز منفی، هر اخبار منفی، هر افکار منفی، هر آدمی که حرفهاش و صحبتهاش سمیه و به عنوان یک شخص انرژی خوار میتونه کنار شما باشه، از این افراد تا جایی که میتونید فاصله بگیرید. یکی دیگه از کارهایی که انجام میتونیم بدیم در برابر هر چیز منفی که باهاش روبرو میشیم، همون بحث پاکسازی هوآپونوپونو هست. مثلا من زمانی که احساس میکنم داره چیزی اذیتم میکنه، چشمهامو میبندم، نفس عمیق میکشم، شروع میکنم به پاکسازی و میگم متاسفم، منو ببخش، ازت ممنونم، دوست دارم. ببینید به زبون راحته ها ولی معجزه میکنه این 4 تا کلمه. خب و حالا برگردیم رو بحث این تعادل انرژی، کارهایی که روی تعادل این انرژی میتونیم انجام بدیم. این دوتا، این مراقبه و مدیتیشن و توی طبیعت رفتن و کارهای اینجوری که داریم انجام میدیم، میایم رو اون حسمون. میخوای عشق بورزی، محبت کنی در حد متعادل، و اولین عشق ورزیدن و محبت کردن باید مال خودت باشه. در عین حال که به خودت عشق می‌ورزی، به خودت اهمیت میدی، به خودت بها میدی، این عشق رو، این نور عشق درونت رو میتونی به دیگران هم بدی. اما زمانی که اجازه بدی جایی به خاطر عشق ورزیدن بیش از حد تو سطح انرژیت بیاد پایین و یکی رو سطح انرژیش رو ببری بالا، از انرژی خودت بریزی درون انرژی درون طرف مقابلت، اون تخلیه شدن تو میشه همون انرژی زنانت که داره سمی میشه و ذره ذره
حس عزت نفس تو، اعتماد به نفس تو، اینا میاد پایین، حالت بد میشه، مهرطلب میشی، دنبال محبت میفتی، دنبال این میفتی که تو دریافت کننده محبت باشی و هر کسی که در مقابل روبروی تو باشه دقیقا برعکس میشه. از طرفی داریم میگیم خلاقیت. یک زن میگیم حس مادرانه، حس خلاقیت داشتن. روی خلاقیتتون کار کنید. باورتون نمیشه جناب رضایی، من توی همین 1-2 ماه اخیر، حالا دوستان عزیزی که حالا ویدیوهای منو دارن دنبال میکنن و میبینن، یه کاری که کردم برای اینکه این انرژیم تو حالت بالا و پایین شدن کامل باشه، توی چرخش باشه، اومدم چه کار کردم. مثلا یه دفعه میرفتم یه جایی، یه دستبند، یه چیزی میدیدم خوشم میومد، بعد میدیدم حالا جایی نمیتونم تهیه‌اش کنم، چه کار کردم؟ رفتم یه سری وسایلش رو خریدم، یک سری چیزا رو برای خودم درست کردم. نمیدونم یک سری کارهای دیگر رو که علاقه داشتم سعی کردم یاد بگیرم تو همین مدت که این کارها رو انجام بدم. چرا؟ چون حس میکردم سطح انرژی های وجود من داره همین جوری در حال بالا و پایین شدن و میخواد حرکت داشته باشه. به خصوص که ما هم میدونید که این روزها سطح انرژی های زمین مدام در حال بالا و پایین شدنه، یعنی زمین هم همین اتفاق داره براش میفته. توی مباحث کهکشانی هم همین اتفاقات رو ما داریم میبینیم و روی ما داره تاثیر میذاره، چون ما به عنوان یک زن انرژی شهودیمون بالاست و اینا باید فعال بشه. پس یکی دیگه از این کارهایی که باید انجام بدیم، از انرژی های خلاقیت درونمون باید استفاده کنیم. از طرفی روی همون مباحث شهودیمون که میخوایم کار کنیم، همون مراقبه و مدیتیشن خیلی تاثیرگذار هست روش. یکی دیگه از کارهایی که باید انجام بدیم، فرقی هم نداره آقا و خانم، رقصیدنه، ورزش کردنه. خانم ها برقصن، اجازه بدن انرژی درونشون در حال چرخش باشه. آقایون بدنسازی میکنن، ورزش میکنن، تحرک داشته باشن. اگر میخوان برقصن، هیچ فرقی نداره. رقص فقط مختص خانم ها نیست. این انرژی درون ماها شروع میکنه به چرخیدن. برمیگردیم میایم رو بحث انرژی مردانه که ما میگیم اعتماد به نفس. جان دوستان اگه توجه کرده باشن، خانم طارق تا اینجا راجع به انرژی زنانه صحبت کرد، فارغ از جنسیت و اون هماهنگ بودنش، تقویتش رو صحبت کردن اوایلش، و بعد هم راجع به وقتی که این انرژی زنانه خیلی شدید باشه و در هماهنگی نباشه صحبت کردن که حالا مهرطلبی خیلی زیاد باشه، که شما مهرطلبی خیلی زیادی داشته باشین نسبت به افراد و این باعث اون اختلال بشه. تمامی اینا به خاطر اون انرژی زنانه بود. حالا بریم سراغ انرژی مردانه که خانم طارق حالا صحبت لازم رو راجعش انجام میده. مرسی. و اینکه انرژی مردانه گفتیم قدرت طلبی، منطقی بودن، نمیدونم اعتماد به نفس داشتن، هدف داشتن، برنامه ریزی کردن برای زندگی، حرکت داشتن. دیگه از تک تکش مشخصه. زمانی که شخصی برنامه برای زندگیش داشته باشه، هدف برای زندگیش داشته باشه و برای اون هدفش برنامه ریزی کنه، اون سطح انرژی مردانش میاد بالا. و وقتی که داره برنامه ریزی میکنه برای رسیدن به هدفش، به قدرت میرسه. و زمانی که اون حس قدرت درونش متجلی بشه، چه اتفاقی میفته؟ اعتماد به نفسش میره بالا. این چه زن چه مرد هیچ فرقی نداره. یعنی وقتی که الان انرژی زنانه رو کشیدیم، داری میکشی بالا، اما ما گفتیم اینا در گروی هم هستن. من زمانی که میخوام عشق بورزم، زمانی که میخوام اینو به دیگران هم ارائه بدم، همون بحث حرکت داشتن است، همون بحث اعتماد به نفس داشتن است. یعنی وقتی که من اعتماد به نفس نداشته باشم ولی میخوام برم به یکی محبت کنم، چجوریه؟ طرف میفهمه من دارم مهرطلبی میکنم، به نوعی دارم میگم بیا تو به من محبت کن. اما وقتی که اعتماد به نفس داشته باشم، نگاه کنید داره سطحش یکی میشه، اعتماد به نفس داشته باشم و در مقابل عشق بورزم، این تعادله داره حفظ میشه. و با اعتماد به نفس، با قدرت،
در عین حال که عاشق خودم هستم و دارم به خودم عشق می‌ورزم، به طرف مقابلم هم محبت میکنم و اون این انرژی رو دریافت میکنه که بحثش هم از نظر جسمی داره، اون شخص این انرژی رو دریافت میکنه، هم بحث انرژی درون ما هست که ما میگیم ارتعاش و فرکانس وجود ما رو هر کسی دریافت میکنه، چه شخصی که روبروی شما هست، چه شخصی که اصلا از شماها فاصله داره، که برمیگرده به همون جریان تلپاتی هایی هست که ما میگیم در موردش صحبت میکنیم. یعنی حتی شما زمانی که با عزت نفس و با اعتماد به نفس داری به شخصی فکر میکنی و عشق به سمت اون شخص داری میفرستی بدون نگرانی، اون شخص این انرژی رو دریافت میکنه. اما زمانی که خشم داشته باشی، زمانی که ناراحت باشی، زمانی که با بغض، با کینه بخوای نسبت به شخصی انرژی تو انتقال بدی، حالا فکر کنی ناخودآگاه، بعضی فکر میکنن شخص نمیفهمه، ولی باور کنید ارتعاش وجود شما منتقل میشه به تمام دنیا، انرژی وجود همه ماها باقی میمونه. این یک حقیقته. پس تعادل انرژی مردانه و زنانه زمانی هم که ما بیایم همه این کارها رو بکنیم و هر دو رو با هم ادغام کنیم، قدم برداریم برای هر دو رو با هم ادغام کنیم، این یین و یانگ ما در کنار هم درخشش خودش رو داره و معنا میده به زندگی ما. و حالا بحث ما بحث همون متعادل سازی انرژی بود برای رسیدن به خواسته ها دیگه، درسته؟ خب درست. شما وقتی که میای انرژی ها رو متعادل میکنی به خواستت 100% میرسی. شما زمانی که اعتماد به نفس داری، زمانی که توی مباحث کاریت با قدرت حرف میزنی، توی جمع با قدرت حضور پیدا میکنی و از انرژی های شهودیت استفاده میکنی که همون انرژی های زنانت هست، از اون نوع محبتت، عشقت، خلاقیتت توی مسیر کارات استفاده میکنی، 100% تأثیر میذاره روی مسئله کاری و ارتباطیت. ارتباط عاشقانه اون به چه صورته، چه تأثیر این داره؟ مثلا من به عنوان یک زن زمانی که وارد یک رابطه بشم و توی اون رابطه طرف مقابلم رو باهاش وارد رابطه شدم، پیگیریش نخوام بکنم، پیگیرش نباشم، شک نداشته باشم، بی‌اعتماد نباشم، اینا انرژی زنانه سمیه ها. محبت میخوام بکنم، محبت بکنم. محبت کردن انرژی زنانه الهی و انجام دادنش انرژی مردانه الهی و در مقابل عاشق خودم باشم اول. این یعنی چی؟ یعنی توی رابطم وقتی که عشق به خودم میورزم، در مقابل میام به طرف مقابلم هم نگاه میکنم، به اونم محبت میکنم، اما روی عزت نفس و اعتماد به نفس خودم هم متمرکزم، برای خودم دارم وقت میذارم، به خودم دارم بها میدم، به جسم خودم، به روح خودم دارم بها میدم، به یادگیری های خودم که همون بحث باز همون انرژی های زنانه هست. روی همه اینا دارم متمرکز میشم. قطعا زمانی که یک شخصی توی رابطه با من هست داره انرژی منو دریافت میکنه، ارتعاش وجودی منو داره کاملا حس میکنه، از طرفی اعتماد منو داره نسبت به خودش میبینه، همه اینا رو داره میبینه، 100% این رابطه میمونه. این رابطه یک رابطه قشنگ و موندگاره و ما وقتی که میخوایم به حتی کسایی که توی موقعیت جدایی از عشقشون هستن، اونها هم که روی انرژی های زنانه و مردانه درونشون کار میکنن، روی متعادل سازیش کار میکنن، اونها هم دقیقاً همین اتفاق براشون میفته. به مرور زمان تغییرات درونشون ایجاد میشه و ناخودآگاه طرف مقابلشون متوجه این تغییرات میشه و شرایط زندگیشون عوض میشه و اون شخصی که از رابطه باهاش بیرون رفته، اگر انسانی باشه که لایق اون طرف باشه، چون دیگه خیلی تغییر کرده، انرژیاشو متعادل کرده، این شخص برمیگرده به سمتش و میخواد که کنارش باشه. دقیقا همینطوره. خیلی ممنون از خانم طارق. حالا تایم هم که داشته باشیم فکر کنم حدوداً 10 دقیقه دیگه زمان داشته باشیم، درسته؟ بله. آره
10 دقیقه دیگه زمان داریم. بله. اگر یک جنبندی میخواید داشته کامنت ها رو باشیم. باز کنی چی داشته باشی؟ بله، کامنت هم باز کنیم. این جنبندی هم من داشته باشم خدمت دوستان و حالا کامنت هم شما باز بفرمایید. کنین لطفاً. پس من صرفا روی همون تقویت و تعادل انرژی زنانه و مردانه یکم تاکید میکنم و توضیح میدم شاید فراموش کرده باشین. انرژی زنانه رو با مراقبه، مدیتیشن، تقویت خلاقیتتون، حالا میتونه یک هنر جدید، یک مهارت جدید باشه، و از اون طرف انرژی مردانه‌تون رو با برنامه ریزی، با اقدام های خیلی خیلی کوچیک، یعنی یک اقدام هایی که صرفاً بتونه شما رو نسبت به اون مسیرتون یکم هل بده جلو. و یک چیز خیلی جالب بهتون بگم، با شنیدن همین حرفا، همین صحبت ها، ارتعاش شما بالا میره و 80% مسیر رو شما با شنیدن همین دیتاها طی میکنید. فقط میمونه 20%. اون 20% برنامه ریزی و مدیتیشن و مراقبه و این داستان هاست. یعنی کل مسیر رو، 80% مسیر رو شما با شنیدن این دیتاها و یاد گرفتن این دیتاها طی کردین. فقط کافیه که یک اقدام کوچیک کنید، خیلی کوچیک، یعنی واقعا کار زیاد سختی نیست. فقط کافیه که اقدام رو صورت بدین توی مسیر زندگیتون و اینها رو فرقی نمیکنه در چه سطحی هستین، هر دوتا رو با هم انجام بدین. حالا چه مدیتیشن باشه، اصلا مدیتیشن برای جنسیت مرد و زن که اصلا مهم و حیاتیه. شما در یک تایمی در کره زمین دارین زیست میکنید که این انرژی زنانه غالبه، یعنی عصر آگواریوس یک عصر زنانه است در اصل، که باعث آگاهی جمعی شده در اصل. و شما باید چه کار کنین؟ باید این مدیتیشن ها و مراقبه های روزانه رو داشته باشین، سطح آگاهیتون رو بالاتر ببرین، سعی کنید که دیتا های خودتون رو افزایش بدین. حالا راهنما میگیرین، نمیدونم کلیپ میبینین، پادکست گوش میدین، هیچ فرقی نمیکنه. مهم اینه که شما همین حرکات های خیلی کوچیک و قدم های خیلی کوچیک رو طی کنید. و در باب انرژی مردانه‌تون هم که دیگه اقدام فقط لازمه، یک برنامه ریزی و یک اقدام خیلی کوچیک یا حالا بزرگ. و من ممنونم از شما خانم طارق، امشب وقت گذاشتین، انرژی گذاشتین. خواهش خودم میکنم. لذت بردم، خودم استفاده کردم واقعا. امیدوارم که دوستان هم از لایو استفاده لازم رو کرده باشن. زنده باشید. خواهش میکنم. مرسی از توضیحات شما و مرسی از تک تک دوستان عزیزی که کنارمون بودن. حالا من درخواستی که دارم، عزیزان دل اگر سوالی دارن، اصل جان گفتید سوال بپرسم، سوالی دارید بپرسید، حالا تا جایی که بشه توی همین تایمی که داریم پاسخ میدیم. اگر نه جناب رضایی برنامه اگر داشته باشن به امید خدا یه برنامه میذاریم و یک لایو دیگه به سوالات شما عزیزان پاسخ میدیم. و یک خبر خوب دیگه، من با جناب رضایی صحبت کردم، به امید خدا قراره یک لایو دیگه بذاریم در رابطه با جناب رضایی. شما بگید. اینو دیگه میذاریم به عهده دوستان، یه دونه کوئسچن باکس میذاریم که حالا اون مباحثی که براشون خیلی مهمه و حالا یک نظرسنجی اجماعی میشه دیگه، هر کدوم از اون موضوعاتی که پراکندگی بیشتری داشتن رو انتخاب میکنیم و حالا با هم دیگه راجبش صحبت میکنیم حتما. انشالله به امید خدا. ولی خب لایوی که قرار بود با هم صحبت کردیم بذاریم، اونو نمیخواید بگید چه لایویه بچه ها بدونن؟ آها، اون هم میتونیم بذاریم. حالا اگه دوستان براش آماده باشن که قطعا آماده هستن، سعی میکنیم که حتما حالا لایو بعدی یا لایو بعدش رو راجع به رابطه هایی که از لحاظ روحی وجود داره، حالا مبحثی که روش خیلی فوکوس میکنیم و رابطه‌ای که وجود داره، رابطه شعله دوقلو هستش و میخوایم به صورت تخصصی راجع به این مسیر هم صحبت لازم رو بکنیم. بله، یکی از دوستانم اتفاقا نوشتن، خانم پروانه فکر کنم بود، نوشتن در رابطه با شعله های دوقلو
در رابطه با کودک درونم چشم، حتما در رابطه با کودک درونم حتما به امید خدا لایو میذاریم. بهتون قول میدیم هدف ما رشد و تعالی تک تکمونه. همیشه گفتم، باز هم میگم، هر عزیزی، هر کدوم از شما که رشد کنید، این آگاهی شما باعث آگاهی ما هم میشه 100%، چون همه ما یک نفریم و این خیلی تاثیر داره، خیلی زیاد تاثیر داره. و جناب رضایی گفتیم سوال بپرسن بچه ها. من یه سوال حالا ردش نکنم، نوشتن که من در رابطه با اینکه چطور شهودم تقویت بشه سوال دارم. مدیتیشن میکنم مرتب ولی حس میکنم به راهنمایی نیاز دارم. میتونین ممکنه الان مختصر توضیح بدید؟ بچه یه نوع مدیتیشن، خب حالا به امید خدا حتما این مدیتیشن رو بهتون میگم. البته این مدیتیشنی هستش که حتما باید زیر نظر استاد هم باشه. مدیتیشنی که رأس 1 ساعت باید انجامش بدید، که این مدیتیشن رو من سعی میکنم حتما آموزشش رو بذارم با جناب رضایی. حالا هماهنگ میشیم، حتما آموزش میدیم این مدیتیشن رو. اما حالا برای اینکه حس شهودیتون فعال بشه، ببینید اصلا دنبال این نباشید که من میخوام این کارو کنم به این دلیل. این همون بحث رها نکردن است. یعنی یک جورایی یک چیزی رو، یک اتفاقی رو تو زندگیمون اگه کاری رو داریم انجام میدیم، در مقابلش این نتیجه رو میخوایم. نه، یکی از چیزایی که باید یاد بگیریم دنبال نتیجه نبودنه. دنبال نتیجه نباشیم، اصل کار رو انجام بدیم، خود به خود نتیجه ایجاد میشه. خود به خود این اتفاق قطعا برامون میفته. مراقبه رو شما هر روز انجام بدید، سعی کنید تو لحظه باشید. باورتون نمیشه من زمانی که مراقبه دارم انجام میدم و سعی میکنم فقط صدای محیط رو بشنوم، صدای اطرافم رو بشنوم، صدای نفسهام رو بشنوم، من اون لحظه خود به خود احساس میکنم که دارم کل دنیا رو میبینم. اصلا خیلی تجربهش قشنگه. شما بفرمایید اگر چیزی رو میخواید اضافه کنید جناب رضایی. حتما. توی مبحث تقویت شهود، که اصلا شهود یک انرژیه که به هر حال از ابعاد بالاتر میاد دیگه، یا از خود برتر میاد، یا از فرشتگان میاد، اساتید میاد، و حالا هر چیزی که در اون بعد بالا به شما داره خدمت میکنه. شما مدیتیشن و مراقبه میتونه تاثیرگذار باشه. حتما یک دوره پاکسازی چاکرا انجام بدین. پاکسازی چاکرا روی تقویت شهود شما خیلی کار میکنه. این از این. حالا یکی از عزیزان پرسیدی، گفته اگه شهودمون بالا باشه و یه سری از اتفاقات ترسناک رو ما احساس کنیم، چی باید مقابله کنیم؟ این دقیقاً به خاطر اینه که شما در ارتعاش پایینی، ناآگاهی داری، ولی از اون طرف چاکرای ششمت یا همون چشم سومت فعالیت بیشتری داره. یعنی این چشم سوم فعالیت داره ولی شما هنوز در ارتعاش پایینی. پس طبیعیه که شما تجربیاتت در ارتعاش پایین باشه. برای همینه که میگیم باید کل چاکراهاتون رو شما پاکسازی کنید. دقیقاً افرادی که تازه وارد مسیر میشن و یه دفعه به سراغ پاکسازی چشم سوم میرن، این تجربیات رو دارن، چون فقط به سراغ چشم سوم میرن، ارتعاش پایینه و این طبیعیه که بیان تجربیاتی توی ارتعاش پایین داشته باشن، اتفاقات ناگوار، حالا میتونه موجودات غیر ارگانیک باشه. ولی وقتی ارتعاش شما بالا باشه و این چاکرا در تعادل باشه و هماهنگ باشه، دیگه شما این انرژی رو در جاهای خوب تجربه میکنید. حالا میتونه در رسالت زندگیتون باشه، در جهت‌های مثبت باشه، یا اینکه شهودهای بیشتری دریافت کنید از بعد الهی، از فرشتگان. اعداد روند رو بیشتر ببینید. اگه میخواید میزان ارتعاش خودتون رو بسنجین که چقدر ارتعاشتون داره بالا پایین میکنه، اعداد روندی که در طول روز میبینید رو میتونید معیار قرار بدید. خب خانم تعارف، فکر کنم دیگه تایم داره تموم میشه. اگه صحبتی بله، تایممون داره تموم میشه. من وی پی انم قطع شد. و به خاطر همین کلا از دست دادم. دوستان در ارتباط با پاکسازی سوال کردن که اگر اجازه بدید مبحث شفای کودک درون و پاکسازی رو، خب اینو بذاریم برای یک لایو دیگه که در موردشون صحبت کنیم و با دوستان عزیز به اشتراک بذاریم. حتما.
خب زنده لایو خیلی باشید و خوب بود خانم اینکه تارا. ممنونم که وقت مرسی گذاشتین. مرسی. بزرگوارین. امیدوارم که بتونیم باز هم در کنار دوستان با لایف های دیگه و موضوعات متنوع دیگه در خدمت عزیزان باشیم. اگر بیشتر استقبال کنن و بیشتر بمونن، اوایل لایو 200 نفر توی لایو بود ولی یه دفعه شد 60-70 نفر. این تایم رو هم مچ کنید که بتونید توی لایو حضور پیدا کنین دوستان. من خیلی خوشحالم انشالله. و امیدوارم که همه دوستان و همچنین خانم طارق عزیز شب خیلی خوبی داشته باشن. مرسی جناب رضایی عزیز، ممنونم از دعوتتون و ممنونم از تک تک دوستانی که در کنارمون بودن. انشالله حتما لایو بعدی رو باشون به اشتراک میذاریم. اگرم سوالی داشتن حتما پیام بدن و یا درخواست لایوی، حالا چه به جناب رضایی یا من پیام بدن که برنامه ریزی کنیم برای لایو های بعدی و ارائه دادن بقیه برنامه ها. مرسی از همتون که حضور داشتید و ممنونم از شما جناب رضایی. بزرگوارین. شب همگی بخیر. سلامت باشید. شب بزرگوارین. همه عزیزان بخیر.